سال 27 قبل از میلاد جمهوری روم افول پیدا کرد و امپراتوری ظهور پیدا کرد. امپراتوری که از غرب مدیترانه تا شرق مدیترانه رو در بر گرفت و فقط از یک شهر کوچیک، از یک سکونتگاه شبانی بر تپه‌های پالاتین شروع شده بود. این 4مین قسمت تاریخ رومه. اگه قسمت‌های قبلی رو ندیدید برید اونها رو ببینید، خیلی نکات مهم و جالبی توش گفتم و بعد برگردید بیاد اینجا با هم دیگه ادامه بدیم. بعد از ترور جولیوس سزار توسط سنا، برادرزادش اکتاویان رفته رفته امور کار رو به دست گرفت. اون فرمانده نظامی بی‌نظیری بود و بعد از شکست مارک آنتونی و کلئوپاترا با تسلط نظامی گسترده‌ای که به دست آورد قدرتش رو در روم هژمون کرد. سنا بهش لقب آگوستوس، لقبی که شایسته خدایان بود، رو داد و بعدها هم سنا و هم مردم اون رو امپراتور خوندند و اینجوری شد که دوران جمهوری روم به سر اومد و امپراتوری آغاز شد. آگوستوس بسیاری از لژیون‌های دوران جنگ داخلی رو منحل کرد، اما 28 لژیون که شامل 150,000 سرباز بود رو به عنوان یک ارتش ثابت نگه داشت. اون همچنین یک گارد اختصاصی به نام گارد پورتوریان متشکل از 60,000 سرباز ایجاد کرد که بعدها این گارد نقش بسیار مهم و بزرگی در حمایت از امپراتوران یا برکناری اونها ایفا کردند. در ادامه فتوحات آگوستوس امپراتوری رو به شمال به سمت سرزمین‌های کوچیکی مثل راشا در اتریش و سوئیس امروزی و به سمت شرق به الیریکوم که شامل کشورهای بالکان امروزی میشن گسترش داد. اون همچنین تلاش کردش که ژرمانیا رو فتح بکنه. ژرمانیا در دوران باستان بخش بزرگی از آلمان امروزی بود. البته یک قسمت‌هایی از شرق اروپا رو هم، شمال شرق اروپا رو هم شامل می‌شدن و محل سکونت اقوام ژرمن بود. در سال 9 میلادی ارتش واروس با 3 لژیون به ژرمانیا فرستاده شد و با شکست سنگینی از طرف ژرمن‌ها مواجه شدند. گفته میشه 12 تا 20,000 سرباز رومی در این جنگ کشته شدند. فرمانده ژرمن‌ها خودش رومی بود و تحصیلات رومی داشت و تونست رومی‌ها رو غافلگیر کنه و اونها رو شکست بده. این شکست باعث شد که آگوستوس از هر گونه فتوحات بیشتر در ژرمانیا منصرف بشه و برای تقریباً 200 سال رومی‌ها دیگه تو این منطقه دخالتی نکردند. آگوستوس 5 سال بعد در سال 12 میلادی درگذشت. حکومت طولانی اون به مدت 25 سال ثبات امپراتوری رو تضمین کرد. آگوستوس در واقع یک امپراتور مستبد و خودکامه بود، ولی با پروپاگاندا و ارجاع به سنت‌ها مردم رو که از دوران ناپایدار جنگ‌های داخلی خسته شده بودند راضی نگه داشت. در واقع سنا و این چیزا بودن ولی ویترینی بیش نبودند. آگوستوس ظاهر جمهوری و نهادهای جمهوری رو حفظ کرده بود، اما در واقع قدرت مطلق در دستان خودش متمرکز بود و به طور مشخص مجلس پلبی ها و سنای روم دیگه قدرت مستقل نداشت و تصمیمات مهم توسط شخص آگوستوس گرفته می شد. بعد از مرگ آگوستوس، تایبریوس پسرخونده اون به عنوان دومین امپراتور روم به قدرت رسید. تایبریوس و 3 امپراتور بعدی تشکیل دهنده سلسله ژولی کلودیان بودند که تا سال 68 میلادی قدرت رو در دست داشتند. در طول این سلسله سنا به تدریج به دستان امپراتوری منتقل شد و فساد در دولت روم به اوج رسید. به خصوص در زمان
نرون آخرین امپراتور این سلسله. بذارید یکم درباره نرون بگیم. نرون یا نرو که از سال 54 تا 68 میلادی امپراتور روم بود، یکی از بحث برانگیزترین و شناخته شده ترین امپراتورای رومه. در دوران حکومت نرون رویدادهای متنوع و بعضاً متناقضی اتفاق افتاد. در آغاز حکومتش نرون تحت تاثیر مشاوراش بود و به حرفای اونها گوش میداد و مثلا اصلاحات قابل توجهی هم انجام داد که به نفع طبقات پایین جامعه بود. نرون از طرف دیگه خیلی علاقه داشت به هنر، موسیقی و تئاتر و خودش هم به عنوان یک هنرمند و موسیقیدان میدونست و فعالیت میکرد. این موضوع اون رو بین نخبگان رومی مورد انتقاد قرار میداد، اما برای طبقات پایین جامعه طبیعتاً خیلی جذاب بود. یکی از مهمترین و بحث برانگیزترین اتفاقات دوران حکومت نرون آتش سوزی بزرگ روم توی سال 64 میلادیه. نرون به خاطر بی‌تفاوتی و یا حتی دست داشتن توی این آتش سوزی مورد اتهام قرار گرفت، اگرچه که خب البته دلایل قطعی و اسناد و این چیزا برای این اتهامات وجود نداره. آتش سوزی از فروشگاه‌های تجاری اطراف سیرکوس ماکسیموس شروع شد و بعد از 6 روز آتش تحت کنترل قرار گرفت و خاموش شد. اما قبل از اینکه اون خسارات رو ارزیابی بکنن، آتش دوباره شعله‌ور شد و به مدت 3 روز دیگه ادامه یافت. بعد از این آتش سوزی 71% شهر روم ویران شد، یعنی 10 ناحیه از 14 ناحیه. نرون این آتش سوزی گسترده و این ویرانی‌های گسترده شهر رو به گردن جامعه مسیحی انداخت و اولین آزار و شکنجه‌های امپراتوری علیه مسیحیان از همین موقع آغاز شد. تاریخ‌نگاران رومی بر این عقیده بودند که خود نرون هم مقصر بود، اما امروزه به طور گسترده پذیرفته شده که به دلیل تراکم شدید شهر آتش سوزی امری اجتناب ناپذیر بود. همونطور که گفتم نرون اولین امپراتور رومی بود که به طور گسترده مسیحیان رو مورد آزار و اذیت قرار داد و مسیحیان در سر تا سر امپراتوری روم از قرن اول میلادی تحت آزار و شکنجه قرار گرفتند و این وضعیت تا قرن 4 ادامه داشت. دلیلش این بود که رومی‌ها پیرو سنت‌های چند خدایی رومی و مذهب هلنیستی بودند و مسیحیت در تضاد ایدئولوژیک با این مذاهب بود. پرستش امپراتوران و خدایان باستانی رو مسیحیت قبول نمی‌کرد. از جمله مهمترین این وقایع آزار مسیحیان به صلیب کشیده شدن وارونه سنت پیتر یا پتروس مقدس از حواریون عیسی مسیح، اولین اسقف روم و به نوعی نخستین پاپ بود. طبق روایات تاریخی و سنت‌های مسیحی، سنت پیتر به دستور امپراتور نرون در حدود سال 64 میلادی در زمان آزار و اذیت مسیحیان به صلیب کشیده شد. پیتر که خودش رو شایسته نمیدونست به همون شیوهی که مسیح به صلیب کشیده شد بمیره، درخواست کرد که وارونه به صلیب کشیده بشه. این رویداد در محل کنونی کلیسای سنت پیتر واتیکان اتفاق افتاد و مقبره سنت پیتر هم در همین محل در کلیسا قرار داره. آزار و شکنجه های مسیحیان تحت امپراتوری نرون در روم آغاز شد. آزار و شکنجه های عمومی تری در دوران امپراتوری های بعدی قرنها ادامه یافت تا سال 313 میلادی که کنستانتین کبیر فرمان میلانی رو صادر کرد که به موجب این فرمان همه ادیان از جمله مسیحیت آزاد اعلام شدند. برگردیم به داستان نرون. نرون بعد از آتش سوزی بزرگ روم در سال 64 میلادی تصمیم گرفت که یک کاخ بزرگی بسازه به نام دوموس آورا. این کاخ که به نام کاخ دریاچه هم شناخته میشه، روی بخش‌های بزرگی از شهر روم که در نتیجه آتش سوزی نابود شده بودند ساخته شد. توجه کردین چی شد؟ کاخ دوموس آورا دارای صدها اتاق بزرگ بود، باغ‌های وسیع و حتی یک دریاچه مصنوعی داشت که این دریاچه به اندازه‌ای بزرگ بود که بخشی از اون برای فعالیت‌های تفریحی و سرگرمی‌های امپراتور و مهموناش استفاده می‌شد.
شاید باورتون نشه اولین غذاخوری گردان یا اولین رستوران گردان در دنیا و تاریخ به دستور نرون روی پشت بوم این کاخ درست شد. این که چجوری این رستوران گردون رو میچرخوندن تا اینکه یک چرخش آروم داشته باشه که آب تو دل امپراتور و مهموناش تکون نخوره بماند. واقعا شگفت انگیز بوده که 2000 سال پیش معمارانی چنین برجسته این سازه رو ساختند. نرون دستور داد مجسمه‌ای به ابعاد بسیار بزرگ ازش درست بکنند که در کنار کاخ دوموس آورا این مجسمه رو قرار دادند. این مجسمه برنزی 30 متر ارتفاع داشت و درست در خارج از ورودی اصلی کاخ قرار داده شد. به طور کلی طراحی این مجموعه به شکلی بود که جلوه‌های معماری و هنری اون دوران رو به نمایش گذاشته بود. ساخت این کاخ تحت نظارت معماران معروف اون دوران مثل سنکا و دومیوسیوس صورت گرفته بود. یکی از تاریخ‌نگاران قرن اول روم میگه که وقتی کار قصر تموم شد و نرون رفت و قصر رو دید، تنها چیز که گفت این بود: بالاخره مثل آدم زندگی میکنم. تصور کنین بالاخره میخواسته مثل آدم زندگی کنه. نرون به تدریج به ظلم و بیرحمی شناخته شد. اون متهم به قتل مادرش آگریپیا، همسر اولش اوکتاویا و بسیاری از نخبه‌های رومیه. در نهایت در سال 68 میلادی به دلیل شورش‌های متعدد و نارضایتی گسترده در امپراتوری از ترس محاکمه و عقوبت سختی که در انتظارش بود خودکشی کرد. زمانی که نرون خودش رو برای خودکشی آماده کرد، در حالی که قدم میزد با خودش زمزمه میکرد و گفت: دنیا چه هنرمندی رو از دست خواهد داد. مرگ نرون به دوره‌ای از جنگ داخلی و بی‌ثباتی سیاسی و هرج و مرج منجر شد که به سال 4 امپراتور معروفه. یعنی در مدت 1 سال 4 امپراتور اومدن و رفتن. بعد از سقوط نرون جانشیناش سعی کردن اسم اون رو از یاد ببرن، انقدر که نامش ننگین بوده، و سعی کردن تغییرات زیادی توی اون منطقه ایجاد بکنن. مثلا دریاچه بزرگ کاخ نرون تخلیه شد و به جای اون کولوسیوم، یکی از مشهورترین و بزرگترین آمفی‌تئاترهای رومی ساخته شد. یکم بعد از مرگ نرون در سال 68 میلادی امپراتور وسپاسیان تاجی تابناک به مجسمه نرون اضافه کرد و نام اون رو به کولوسوس سولیس به معنای خدای خورشید رومی تغییر داد. حدود سال 128 امپراتور هادریان دستور داد مجسمه رو از دوموس آورا به شمال غرب کولوسیوم یعنی سیرکوس ماکسیموس منتقل کردند تا فضای لازم برای معبد ونوس و روما فراهم بشه. یک معمار با استفاده از 24 فیل این انتقال رو انجام داد. اون مجسمه عظیم برنزی 30 متری رو با 24 تا فیل جابجا کردند. بعدها امپراتور کومودوس سر مجسمه رو عوض کرد و اون رو به مجسمه از خودش به عنوان هرکول تبدیل کرد. اما بعد از مرگ کومودوس مجسمه به حالت اولیه خودش برگردونده شد و همونطور باقی موند. امروز چیزی از کولوسوس نرون باقی نمونده جز پایه‌های سنگی در محل دوم اون، یعنی در سیرکوس ماکسیموس. احتمالاً این مجسمه در جریان غارت روم در سال 410 میلادی تخریب شده یا اینکه توی یکی از زلزله‌های قرن 5 واژگون شده و فلزش برای استفاده‌های دیگه برداشته شده. با این حال ممکنه مجسمه در دوران قرون وسطی همچنان پابرجا بوده باشه، چون یک شاعری به نام بید شعری از خودش به جای گذاشته مربوط به قرن 7 و 8 میلادی که میگه: تا زمانی که کولوسوس ایستاده روم ایستاده است. وقتی کولوسوس سقوط کند روم نیز سقوط خواهد کرد. وقتی روم سقوط کند جهان نیز سقوط خواهد کرد. باقی مانده های پایه سنگی کولوسوس که با مرمر پوشیده شده در سال 1936 به دستور بنیتو موسولینی
حفاری شدن و حالا میشه اونا رو دید. من این فیلم رو خیلی از دور گرفتم، امیدوارم که قابل مشاهده باشه برای شما. بعد از نرون سلسله فلاویان قدرت رو به دست گرفتن که شامل 3 امپراتور، وسپاسیان و 2 پسرش بود. دوره فلاویان از سال 69 تا 96 میلادی ادامه داشت و طی اون پروژه‌های ساخت و ساز عظیمی در روم انجام شد، از جمله ساخت آمفی‌تئاتر فلاویان که امروزه به نام کلیسیوم معروفه. وقتی جمهوری روم سقوط کرد، پلبیان‌ها که نمایندگان مردمان عادی بودند، قدرت سیاسی خودشون را از دست دادند و امپراتوری روم تلاش کرد که با ایجاد شرایطی برای رضایت نسبی مردم از بروز شورش‌های گسترده جلوگیری بکنه. 2 نیاز اساسی پلبیان‌ها، یعنی شهروندان عادی، چی بود؟ نان و سرگرمی. امپراتوری با ارائه نان کافی برای بقای اونها و برگزاری نمایش‌های عمومی به این خواسته ها پاسخ میداد. توجه کردین چی شد؟ یعنی آزادیشون ازشون گرفته بودن، قدرت سیاسی اونها رو ازشون گرفته بودن و نون و سرگرمی بهشون میدادن. این نمایش‌ها بخشی از جشنواره‌های مذهبی بودند یا مثلا نمایش‌های تئاتری و رویدادهایی در سیرکوس ماکسیموس بودند، مثل اسب دوانی و عرابه‌رانی و این چیزها، یا اینکه نمایش‌های گلادیاتوری که محبوب ترین رویدادهای اون زمان بودند و در آمفی‌تئاترهایی مثل کلیسیوم برگزار می‌شدند. بعد از ترور دومیتیان، آخرین امپراتور فلاویان‌ها، در سال 96 سلسله آنتونیان به قدرت رسید که به 5 امپراتور خوب معروف هستند. اونا تونستند با دیپلماسی و مدیریت مدبرانه دوران پکس رومانا یا صلح رومی رو به اوج خودش برسونند. روم در این دوره به طور مداوم گسترش یافت و از نظر داخلی هم به ثبات و رفاه دست پیدا کرد. این امپراتورها به جای تکیه بر جانشینان خونیشون، افراد توانمندی رو به فرزندی و جانشینی پذیرفتند تا ثبات امپراتوری رو حفظ بکنند. یکی از مهمترین امپراتوران این سلسله تراژیان بود که برنامه‌های رفاه اجتماعی رو گسترش داد و امپراتوری رو به بزرگترین وسعت جغرافیایی خودش رسوند. در زمان مرگ تراژیان در سال 117 میلادی قلمرو روم به 5 میلیون کیلومتر مربع رسیده بود. تراژیان و جانشینش هادریان برای پروژه‌های ساخت و ساز گسترده خودشون هم مشهور هستند. هادریان بعد از مرگ تراژیان متوجه شد که امپراتوری خیلی بزرگ شده، بیش از حد گسترده شده و به خاطر همین هم رویکرد دفاعی اتخاذ کرد و حتی از برخی از مناطق شرقی مثل بین النهرین و بخش‌هایی از عربستان هم عقب نشینی کرد و به جای اون بر تقویت مرزها در اروپا تمرکز کرد. از جمله دستاوردهای هادریان ساخت دیوار هادریان در بریتانیا بود که برای جدا کردن رومی‌ها از قبایل کالدونیا و سایر قبایل اسکاتلندی ساخته شد. پنتئون که توی ویدیوی جدا حتما می‌بینیمش، قلعه سنت انجلو، معبد ونوس و روما در رومن فروم
و تعداد بسیار زیاد پل در سرتاسر امپراتوری ساخت و با ساخت این پل‌ها میشه فهمید چقدر هادریان به زیرساخت‌های شبکه حمل و نقل که به خصوص برای جابجایی لوجستیک نظامی براشون مهم بود کمک کرده. آخرین و پنجمین امپراتور خوب این دوره مارکوس اورلیوس بود که اگه فیلم گلادیاتور 1 رو دیده باشید حکایت اون دوره رو داره تعریف میکنه. با مرگ مارکوس اورلیوس در سال 180 میلادی دوره 5 امپراتور خوب و پکس رومانا به پایان رسید. یه چیزی اینجا بگم، من الان که دارم این ویدیو رو ضبط میکنم قسمت دوم گلادیاتور تازه توی سینماها اکران شده و من بی‌صبرانه منتظرم که پس فردا 2 روز دیگه میخوایم بریم این فیلم رو ببینیم. هر زمان که فیلم گلادیاتور 2 اومد روی سایت هایی که شما عزیزان تونستید توی ایران این فیلم رو ببینید، فیلم گلادیاتور 1 و گلادیاتور 2 رو توی یک ویدیوی جداگانه با فکت های تاریخی مقایسه میکنیم و کلی هم لذت میبریم. من خودم وقتی یک فیلم تاریخی میبینم خیلی دوست دارم که ببینم چقدر اون نویسنده و کارگردان به تاریخ وفادار بوده در ساخت فیلم. امپراتور اورلیوس در سال 180 میلادی درگذشت و کومودوس پسرش به قدرت رسید. بعد از اون نقش اورلیوس رو ریچارد هریس توی گلادیاتور 1 بازی میکنه و نقش کومودوس رو فینیکس بازی میکنه. اینطوری گفتم شاید براتون جذابتر بشه داستان و ملموس‌تر بشه. کومودوس دوره امپراتوری کوتاهی داشت، سراسر ظلم و فساد و توسط اطرافیان خودش ترور شد. با ترور کومودوس در سال 192 میلادی سلسله نرو و آنتونیان هم به پایان رسید و سال 5 امپراتور و دور دیگری از ناپایداری آغاز شد. این کومودوس همونیه که جلوتر گفتم سر مجسمه نرون رو عوض کرد و سر خودش رو گذاشت جاش و گفتش که این هرکوله، این همون بود. سالار خودش رو جای هرکول خدای قدرت و پهلوانی به مردم غالب کرده بود. در قرن دوم میلادی امپراتوری روم به اوج قدرت خودش رسید، همزمان با چینی ها که در همون دوره در شرق به شکوفایی رسیده بودند. جمعیت امپراتوری روم به حدود 60 تا 75 میلیون نفر می رسید در اون زمان، هرچند که تنها درصد کمی از این افراد شهروندان کامل بودند. در سال 212 میلادی کاراکالا 22مین امپراتور روم فرمان کاراکالا رو صادر کرد که بر اساس اون حق شهروندی به تمام ساکنان امپراتوری از سوریه و مصر و اسپانیا و فرانسه و خلاصه همه مناطق امپراتوری اعطا شد. این اقدام باعث شد که مردم احساس نزدیکی بیشتری به روم بکنند و در عین حال درآمد مالیاتی امپراتوری بالا رفت. اما روم در قرن سوم دچار بحران شد. از سال 235 تا 50 سال بعد امپراتوری روم دچار بحران عجیبی شد که یکی از چالش برانگیزترین دوره‌های امپراتوری روم بود. در این دوره امپراتوری روم به دلیل تهاجمات خارجی بربرها، جنگ‌های داخلی و شیوع طاعون به شدت آسیب دید. طاعون اونقدر آدم کشت که نیروی کار در ارتش و بخش‌های کشاورزی به شدت کم شد و باعث سقوط اقتصادی امپراتوری روم شد. امپراتوری همچنین دچار تجزیه سیاسی شد و از همین سال هاست که شاکله قدرت امپراتوری روم یواش یواش داره از همدیگه میپاشه. دیوار اورلیان هم دقیقاً در همین موقع است که برای حفاظت و جلوگیری از تهاجم‌ها به شهر روم ساخته میشه. دیوار روم رو امپراتور اورلیان ساخت که این دیوار هنوز هم پابرجاست. دیوار اورلیان در حدود 19 کیلومتر طول داشته و بخش‌های اصلی شهر روم رو احاطه می‌کرد. بین 3.5 تا 5 متر ارتفاع داشت، ولی بعدها ارتفاعش رو به 8 متر افزایش دادند.
امپراتور دیوکلسیان یا دیوکلتیان در سال 284 میلادی به قدرت رسید و تلاش کرد با تقویت قدرت امپراتوری و گسترش قدرت‌های اداری و نظامی به مشکلات روم پاسخ بده. بزرگوار همه چیز رو دستوری کرد. اقتصاد دستوری هم که خب ما باهاش آشنایی خوب داریم و میدونیم که چه بلایی هستش. این دوران استبدادی مطلق بود و به وضوح نشون میداد که امپراتور حاکم مطلقه. بعد دید که از پس این همه تهدیدات داخل و خارج توی این امپراتوری با این وسعت و عظمت بر نمیاد، امپراتوری رو بین خودش و ماکسیمیان تقسیم کرد. به اصطلاح امپراتور همکار گرفت، یا اینکه ماکسیمیان شد هم امپراتورش. دیوکلتیان خودش امپراتور شرق شد و ماکسیمیان امپراتور غرب شد. به این دوتا میگفتن آگوستوس. بعد چند سال بعدش هر کدوم از اینا یک امپراتور جوان رو به عنوان دستیار برای خودشون منصوب کردن و به اون دستیارا میگفتن سزار. گالریوس دستیار دیوکلتیان توی شرق شد و کنستانتین پدر، نه اون کنستانتین کبیر که حالا بعدا براتون تعریف میکنم، کنستانتین پدر هم شد دستیار ماکسیمیان در غرب که همونطور که گفتم به این دستیارا سزار میگفتن. این دوره اول تتراشی یا همون امپراتوری چهارگانه بود. سال 305 اون امپراتور بالایی استعفا کردن و اون دستیارا نشستن جای اون بالاتریا و دوباره اونا برای خودشون دستیارای جدید گرفتن. 1 سال بعد کنستانتین پدردار فانی رو ودا گفت و سربازای کنستانتین پسر اومدن گفتن آقا شما بیا بشو امپراتور. جنگ بین این چند امپراتور در گرفت و دوباره نبردهای داخلی از سر گرفته شد. نزاع بر سر امپراتوری ادامه داشت تا سال 324 میلادی که کنستانتین با پیروزی بر مکسنتیوس پسر ماکسیمیان امپراتوری رو دوباره متحد کرد و به عنوان تنها امپراتور روم ایستاد. این مکسنتیوس یه باسیلیکای شکوهمند و عظیم در رومن فروم ساخت که عمرش بیچاره قد نداد تمومش بکنه و کنستانتین تمومش کرد. حالا توی ویدیویی که برای رومن فروم دارم به این باسیلیکا میپردازیم، با هم دیگه میبینیمش و داستانش رو براتون تعریف میکنم. کنستانتین کبیر امپراتور روم شد و برای جشن پیروزی خودش پایتخت جدیدی به نام بیزانتیوم در بوسفور بنا کرد که به کنستانتینوپل یا قسطنطنیه یا همون استانبول امروزی معروف شد و به عنوان یکی از استراتژیک ترین شهرهای امپراتوری جهان شناخته شد. یکی از اقدامات مهم کنستانتین اعطای فرمان میلان بود که به آزادی و گسترش مسیحیت منجر شد. برای درک بهتر این فرمان لازمه کمی از اعتقادات و عبادات و مناسک مذهبی روم بدونیم. از همون روزهای آغازین روم به مجموعه‌ای از خدایان و الهه‌ها باور داشت که ریشه در اعتقادات اتروسک‌ها و یونانی‌ها داشتند. در رأس این پنتئون یا چند خدایی ژوپیتر به عنوان خدای آسمان و رعد و برق ایستاده بود، کسی که مسئولیت هدایت و محافظت از جهان رومیان رو بر عهده داشت. در کنار او وستا الهه آتشخانه جایگاه ویژه‌ای در قلب و روح خانواده‌های رومی داشت. آتشی که توسط وستال‌ها یا دوشیزگانی که خودشون رو به خدمت این الهه مقدس وقف کرده بودند نگهداری و محافظت می‌شد. این دوشیزه ها برخلاف دیگر زنان رومی نه تنها حق ازدواج نداشتند بلکه موظف بودند 30 سال از عمر خودشون رو در پاکدامنی و خدمت به این آتش مقدس سپری کنند. با وجود این باورهای مذهبی عمیق، رومی ها شگفت‌انگیز بودند در مدارا با ادیان دیگه. اونها به مردمان مختلف امپراتوری اجازه میدادند که
آزادانه خدایان خودشون رو پرستش کنن و آیین‌های خودشون رو برگزار بکنن. رومی‌ها حتی از این فرهنگ‌های خارجی الهام می‌گرفتند. یکی از نمونه‌های جالب توجه فرقه امپراتوری بود که تحت تاثیر باورهای مصری شکل گرفت و به ویژه از زمان آگوستوس امپراتوران رومی هم همچون خدایان پرستش می‌شدند. یا اگه یادتون باشه در قسمت اول دیدیم که رومولوس بعد از مرگش به عنوان کویرینوس یا خدای محافظ شهر روم پرستش میشد. این تنوع فرهنگی و دینی یکی از ویژگی‌های برجسته تمدن روم بود که به اونها کمک کرد تا نه تنها امپراتوری خودشون رو گسترش بدن بلکه پیوندی بین فرهنگ‌های مختلف ایجاد کنند. روم با گذشت زمان نه تنها به خدایان سنتی خود وفادار موند بلکه بسیاری از ادیان اسرارآمیز رو هم پذیرفت. یکی دیگه از ادیانی که در قلب رومیان جای باز کرد فرقه میترا بود. این دین اسرارآمیز که گفته میشه از خدای زرتشت میترا الهام گرفته شده بود، به خصوص در میان سربازان رومی محبوبیت زیادی داشت. میترا به عنوان خدای جنگجو و حافظ سوگندها ارتباط معنوی خاصی با ارتش رومیان برقرار می‌کرد. این فرقه به سرعت در سراسر امپراتوری حتی تا بریتانیا گسترش یافت و آیین‌های اون در مخفیگاه‌های زیرزمینی و معابد میترا برگزار می‌شد. در اواخر امپراتوری امپراتور اورلئان یک دین جدید رو به عنوان دین رسمی معرفی کرد، یک فرقه‌ای به نام خورشید شکست ناپذیر. این دین که به پرستش خورشید به عنوان نمادی از قدرت و بقا اختصاص داشت، به یکپارچگی امپراتوری در برابر بحران‌های داخلی و خارجی کمک می‌کرد. البته این چیزی که ما داریم میگیم باور اون مردم در اون زمان بوده دیگه. حالا فکر نکنید که من دارم اینا رو میگم دارم تایید میکنم این حرفا رو. خورشید شکست ناپذیر به عنوان نمادی از جاودانگی و پیروزی با قدرت سیاسی و معنوی امپراتور پیوند یافت و در اواخر دوران امپراتوری روم به یکی از برجسته ترین ادیان آن زمان تبدیل شد. حتی یهودیت هم در بسیاری از قلمروهای روم پذیرفته شده بود. بعد از ظهور مسیحیت و گسترش اون در اورشلیم و شرق، در نهایت این باور به سراسر اروپا هم گسترش پیدا کرد. مسیحیت به دلیل تعالیم مبتنی بر برابری و نجات برای همه انسان‌ها، به ویژه برای کسانی که تحت سلطه رومی‌ها زندگی می‌کردند، جذاب بود. اگرچه مسیحیان در قرن اول و دوم میلادی تحت آزار و اذیت‌های پراکنده‌ای قرار گرفتند، ولی این فشارها به تقویت و سازماندهی بهتر اونها کمک کرد. در قرن سوم میلادی این آزارها به طور جدی‌تری انجام شد که بزرگترین اینها تحت فرمان دیوکلسیان در سال 303 میلادی اتفاق افتاد. دیوکلسیان یا دیوکلتیان باور داشت که اگر روم دچار وضعیت آشفته‌ای شده به دلیل نارضایتی و نفرین خدایانه. حالا خدایان چرا ناراضی‌اند؟ چون روز به روز تعداد مسیحی‌ها داره بیشتر میشه و مسیحیت گسترده تر میشه. این بود که کلیساها تخریب شدند، متون مقدس رو سوزوندند، رهبران مسیحی رو زندانی کردند، مسیحی‌ها رو مجبور می‌کردند برای خدایان رومی قربانی بدند و هر کی حاضر نمی‌شد این کار رو بکنه به وحشیانه ترین شکل ممکن شکنجه و اعدام می‌کردند، زنده می‌سوزوندنشون یا به صلیب می‌کشوندنشون یا تو آمفی‌تئاترها مینداختنشون جلوی حیوانای وحشی. خلاصه خیلی اسفناک بوده اوضاع. از اون طرف اموالشون رو هم توقیف می‌کردن، حتی حقوق قانونیشون رو ازشون گرفتند، مثلا حق شهادت در دادگاه رو. خلاصه با تبعیض‌های اجتماعی اینها رو به حاشیه کشوندنشون، علاوه بر اون کشت و کشتارهایی که کردند. این آزارها در شرق امپراتوری روم که دیوکلتیان اونجا رو اداره می‌کرد بیشتر بود تا سمت غرب که کنستانتین پدر بود.
اما مسیحیت از این بحران جان سالم به در برد و تنها 1 دهه بعد در سال 313 میلادی امپراتور کنستانتین پسر البته یا کنستانتین کبیر با فرمان میلان به آزار و اذیت مسیحیان پایان داد و مسیحیت رو به عنوان دینی قانونی به رسمیت شناخت. کنستانتین دستور داد تا اموال مصادره شده کلیساها برگردونده بشه. او همچنین بودجه ساخت و ساز چند کلیسا رو تأمین کرد و اجازه داد که روحانیون در دعاوی مدنی به عنوان داور عمل بکنند. کنستانتین خودش هم مسیحی شد و بنیانگذار ایدئولوژی دینی سیاسی معروف به کنستانتینیسم که نماد وحدت کلیسا و دولت در مقابل جدایی کلیسا و دولت، یعنی یه چیزی در تضاد با سکولاریسم و لایسیت است. کنستانتین به ساختن کلیساهای بزرگ و مهم از جمله بازیلیکای سنت پیتر در محل دفن سنت پیتر در واتیکان هم کمک کرد. این کلیسا که در سال 326 میلادی تکمیل شد، اولین کلیسای بزرگ در واتیکان بود و به مرور زمان به مرکز مهمی برای مسیحیان تبدیل شد. در سال 380 میلادی تئودوسیوس مسیحیت رو به عنوان دین رسمی امپراتوری اعلام کرد. اگرچه اصلاحات کنستانتین روند زوال رو کند کرد، اما شکوه امپراتوری روم دیگه هرگز باز نگشت. بعد از مرگ کنستانتین، امپراتوری بار دیگه شروع به تقسیم کرد. با وجود تلاش‌های تئودوسیوس، امپراتوری در سال 395 میلادی به 2 بخش شرقی و غربی تقسیم شد و دیگه هرگز متحد نشد و این پایان امپراتوری بزرگ روم بود. این روایت رو همینجا تموم میکنم و در ویدیو بعدی از امپراتوری روم غربی و آنچه بر شهر روم با شکوه گذشت و اون رو به ویرانه‌ای تبدیل کرد خواهم گفت. امیدوارم از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. اگر اینطوره که من خیلی خوشحال میشم، بعد خوشحالتر میشم اگر که ویدیو رو لایک بکنید، برام کامنت بذارید، کانال رو سابسکرایب بکنید و خانواده‌مون رو بزرگتر بکنیم. در سایه خرد و آگاهی باشید.